به نام خدا، سلام. توی این قسمت ما میخوایم با همدیگه بریم سمت کد جنریتور و ببینیم کد جنریتور چجوری پیاده سازی میشه. اصلا کد جنریتور چی هست؟ ما توی پروژه هامون خیلی جاها شروع میکنیم یک سری از کلاس ها، ریپازیتوری ها و یونیت آف ورک ها رو مرتب و منظم کپی پیست میکنیم از قبلی هایی که امتحانشون رو پس دادن و باهاشون کار کردیم. به فرض یوزر رو پیاده سازی کردیم، حالا میخوایم رول رو پیاده سازی بکنیم. شروع میکنیم از کلاس های یوزر کپی پیست کردن و تغییرات رینیم دادن و کارهای این چنینی. خب خیلی وقت ما رو توی کد نویسی این کارهای تکراری میگیرند و عملا وقتی که یک برنامه نویس باید بذاره روی بیزینس پروژه، مجبوره بذاره روی این کپی پیست کردن ها، بسا اینکه بعضی قسمت ها اگر بخوایم به صورت میکرو سرویس، یونیت آف ورک، CQRS و ماجراهای این چنینی کد رو پیاده سازی بکنیم، کلی زمان باید بذاریم واسه مرتب ساختن ویو مدل ها، کنترلر ها، تنظیمات این چنینی، کلاس های مختلفی که هستش و نیاز داره کپی پیست بشه و رینیم بشه، به خاطر اینکه ما کلاسمون رو مثلا واسه پروداکت میخوایم، واسه ویرهاوس میخوایم، واسه یوزر میخوایم، واسه رول میخوایم و ماجرای این چنینی. ما با کد جنریتور میتونیم این پروسه رو اتوماتیک کنیم، بسپاریم دست سیستم و سیستم شروع بکنه واسه ما چنین کار رو انجام دادن و ما تمرکزمون رو بذاریم روی بیزینسمون. بریم با هم دیگه ببینیم که این پروژه چجوری کار میکنه. خب همونجور که میبینید من پروژه کد جنریشن رو باز کردم. یک وب API هستش و میخوایم بریم ببینیم واسمون چه کار میکنه. من اول پروژه رو اجرا میکنم که ببینید پوشه هاش رو نگاه بکنید. ما یک کنترلر داریم که توی کنترلرون فقط کد جنریتور کنترلر رو داریم. یه پوشه دامین داریم که هیچی توش نیست. یک مدل داریم که کد جنریشن ریکوست رو داریم که شامل یه دونه دامین نیم هست و یک پراپرتیز. یه دونه پوشه ریپازیتوریز داریم و یه دونه پوشه هم یونیت آف ورک. این دوتا هم خالی هستن. پروژه رو اول اجرا کنیم، با هم دیگه نگاه بکنیم. خب همونجور که میبینید پروژه یک API هستش و سواگر واسه ما اومد بالا و یک دونه متد هم بیشتر نداره به اسم generate. من میزنم که شروع بکنه کار کردن. از من یه دونه جیسون میخواد. جیسونی که هستش رو من اینور قبلا داشتم و اینجا پیست میکنم روش. همونجور که میبینید بهش یک دامین نیم دادم به اسم پروداکت و گفتم که این دامین نیمی که پروداکت هستش شامل چه پراپرتی هایی هست. یه دونه اینت داره به اسم ID، یه دونه استرینگ داره به اسم نیم، یه دونه دسیمال داره به اسم پرایس. خب اکزیکیوت که بکنم چه اتفاقی میفته؟ به من کد 200 میده و میگه که کد جنریشنمون کامپلیت شده. اما چه اتفاقی افتاد واقعا؟ بریم توی کد ببینیم، توی خود پروژه ببینیم. پروژه رو که استاپ میکنیم میبینیم که یه سری اتفاقات داخل پوشه بندی ها و کارهامون انجام شده. اولین چیزی که چشممون میبینه پروداکت کنترلره. واسه ما یک کنترلر ساخته شده که شامل get all, get by id, add, update و delete. کدهای توش هم نوشته شده است. این داره تمام اطلاعات محصولات رو واسه ما میگیره. اینجا داره یک دونه محصول رو برای ما میاره، اینجا داره یک محصول رو اد میکنه، اینجا داره واسمون آپدیت میکنه و اینجا هم داره دیلیت میکنه. یعنی کد هم برامون نوشته شده است. حالا میتونیم بر اساس تفکر ویژه یا شرایط خاصی که هستش این قسمت کد ها رو ویرایش بکنیم. توی دامین همینجوری که میبینید واسمون یک دامین پروداکت ساخته با همون پراپرتی هایی که بهش داده بودیم. توی مدل که تغییر خاصی نداشتیم. ریپازیتوری رو واسمون درست کرده که آی پروداکت ریپازیتوری هستش و پیاده سازی اون اینترفیس بالاییمون رو هم اینجا داشتیم و در آخر هم یونیت آف ورکی که واسمون آی یونیت آف ورک و یونیت آف ورک رو پیاده سازی کرده. این قدرت کد جنریتوری هستش که ما با هم دیگه الان دیدیم که چی کار میکنه. اما چجوری میتونیم چنین چیزی رو توی پروژه هامون استفاده بکنیم و
این همه فایل و پوشه هایی رو که باید دستی شروع می‌کردیم ساختن، دونه دونه اسم دادن، دونه دونه پروپرتی دادن، دونه دونه پیاده سازی کردن ها رو اتوماتیک کنیم. بریم با هم دیگه ببینیم. کاری که ما انجام دادیم، اومدیم یک کنترلر درست کردیم و این کنترلر اسمش رو گذاشتیم کد جنریتور. توش یک متد داریم به اسم generate code. کاری که واسه ما انجام میده اینه که اول میره اون ریکوستی که ما بهش دادیم، یعنی همون دامین نیم و پروپرتی که دادیم رو واسه ما صدا میزنه. بعد اینکه پروپرتی و دامین نیم رو واسه ما میاره، شروع میکنه واسه همون چیکار کردن، میره یکی یکی میخونه پروپرتی ها رو که این پروپرتی ها شامل چه چیزی بودن. با چی میخونه؟ با این متدی که ما اینجا گذاشتیم. توی این متد شروع کردیم گفتیم که برو اون ورودی که گرفتی، ورودی رو نگاه بکنید، پروپرتی هاست. داره اسپلیت میکنه و دونه دونه واسه ما پروپرتی ها رو میسازه، میذاره توی این متغیری که اینجا داریم. کار بعدی که باید بکنه، شروع بکنه واسه ما دامینمون رو بسازه، یعنی همون پروداکت رو واسه ما درست بکنه. پروداکت رو بریم متدش رو با هم ببینیم. خب همونجوری که میبینید یک استرینگ و یک متدی رو صدا زده به اسم رایت تو فایل که این رایت تو فایل میاد شروع میکنه، ما بریم داخل این هم ببینیم، میاد شروع میکنه چک میکنه ببینه اون دایرکتوری یا اون پوشه وجود داره. اگر وجود نداره اون پوشه رو واسه ما میسازه. پوشه چیه؟ پوشه این قسمتی هستش، کجا بود؟ اینجا بود. پوشه این قسمتی هستش که میخواد واسه اون فایل رو بسازه. پس ما یک پوشه به اسم دامین میخوایم و یک فایلی میخوایم بسازیم به اسم دامین نیم که ما دامین نیممون اینجا پروداکت بود. پس یک پوشه درست میکنه و یک دونه product.cs برامون درست میکنه. توش چی میذاره؟ این استرینگی که اینجا هستش که بر اساس همون کاری که اون بالا دیدید فایل نیممون رو پیدا میکنه، پوشش رو میسازه و مقداری که اینجا نوشتیم رو بهش پاس دادیم توی اینجا و این اومده گذاشته داخل این فایلی که اسمش پروداکت هستش. در آخر هم به ما گفته که این کار رو جنریت کرده. پس واسه ما با یک استرینگ و یک متدی که واسه ما فایل رو تولید میکنه، پوشه رو درست میکنه، فایل رو میذاره توی اون پوشه، شروع کردیم دامینمون رو ساختن. اما این استرینگ چی هست؟ این استرینگ همین فایله. ببینید من میذارم این کنار نگاه بکنید. اومدم گفتم نیم اسپیس، دقیقا همین نیم اسپیسی که اینجا هستش، کد جنریشن دات دامینز، کد جنریشن دات دامینز، پابلیک کلاس پروداکت، پابلیک کلاس پروداکت. آکولاد رو باز کردیم، اینجا آکولاد رو باز کردیم، گفتیم پابلیک اینت آیدی فلان، یعنی عملا همین رو کپی کردیم گذاشتیم اینجا، پیست کردیم. با این شیوه شروع کرده واسه ما دامینمون رو ساخته. بریم با هم دیگه قسمت ریپازیتوری رو ببینیم. توی ریپازیتوری من روال رو تغییر دادم و اومدم به یه شکلی دیگه گذاشتم که یکم دید رو بهتر بگیرید و از حالتی که توی قبلی داشتیم متفاوتش کردم که راحت‌تر قابل فهم باشه. همینجور که اینجا میبینید این هم به همین شکل پیاده سازی شده. حالا من برم ریپازیتوری رو بیارم نگاه بکنید. ریپازیتوری ما همینه دیگه. ببینید using class collection و generic، using system collection generic، using code generation domain و همین قسمت ها رو تنها جاهایی که داینامیک بوده اومدیم از دامین نیم استفاده کردیم، مثل اون پروداکتی که اینجا هستش و برای ما شروع کرده همین رو عملا ساختن. ببینید آی ریپازیتوریمون رو اینجا ساخته و همین شکلی اومده پایین و همون رو هم دوباره صدا زدیم. باز یک استرینگ بوده که از استرینگ بیلدر استفاده کردیم، اپند کردیم کد هامون رو توش و در آخر هم گفتیم برو فایلش رو بساز و این مقدارها رو بذار توی فایلش که تبدیل شده به این پروداکت ریپوزیتوری. به همین ترتیب یونیت آف ورکمون رو ساختیم، جنریتور کنترلرمون رو ساختیم
یعنی این پروداکت کنترلر رو این شکلی شروع کرده ساختن. و اگر پروژهتون رو بخواید بلیزر درست بکنید، بلیزر بخواید درست بکنید و یا مدل اصلا ویو میخواید واسه پروژهتون هم داشته باشید، میتونید باز به همین ترتیب یه دونه متد درست بکنید و مقدارهاش رو بذارید که من اینجا بلیزر رو هم درست کرده بودم گذاشتم، ولی توی موقعی که پیاده سازیش کردیم اینجا فعلا غیر فعال کردم که برای ما کدش رو نسازه. یه نکته هست توی کدهایی که با هم دیگه دیدیم و من به امر چنین چیزی رو گذاشتم توی پروژه‌ای که شما وقتی پیاده سازیش رو انجام بدید مسلماً با خطاش برخورد میکنید. هر کسی که شروع کرد پیاده سازی کرد و واسه خودش چنین کد جنریتوری رو پیاده سازی کرد 100% با توجه به این آموزشی که ما گذاشتیم به این خطا میخوره و خطای عجیب غریبی نیست. یکم چالشه که شما بتونید از ذهنتون استفاده بکنید و کد رو با توجه به دانش خودتون و دریافت آموزشی که بوده اصلاح بکنید. مثالش رو هم جاش رو هم بساتون میگم توی قسمت جنریت دامین هستش. حالا میرید میبینید ماجرا چجوری است. ایرادش رو واسه من توی کامنت ها بنویسید و اگر شکل دیگه ای از کد جنریتور ها رو بلد هستید خوشحال میشم با همون به اشتراک بذارید تا هم من یاد بگیرم از شما و همین که بقیه دوستان رو براشون فیلم آموزشش رو درست بکنم و بقیه هم بتونن از این موضوع استفاده بکنن. خب با هم دیگه پیاده سازی کد جنریتور رو دیدیم و فهمیدیم که کد جنریتور چقدر میتونه توی وقتمون صرفه جویی بکنه و باعث بشه که ما درگیر ساختن پوشه و کلاس و از این ماجراها نشیم و وقتمون رو و تمرکزمون رو بذاریم روی بیزینس پروژه، روی کدهامون ریفکتور بکنیم کدهامون رو و کدهای تمیز و درست حسابی رو بنویسیم. روزگارتون خوش، سبز باشید، خدا نگهدار.